جولیان اسانج 7 سال تبعید و محاصره در سفارتخانه اکوادور در لندن که سفارتخانه کشورش هم نبود، پس چنین روزی را می توانست انتظار داشته باشد. اسانج را از سفارتخانه اکوادور به محل دیگری می برند. احتمال بسیار که او را در خاک امریکا به مقامات قضایی تحویل خواهند داد. خانم جنیفر روبنسون، وکیل مدافع، از وضعیت موجود او میگوید و اینکه اسانج 7 سال از مداوا محروم بوده. خارج از گفته وکیل مدافع، جالب است شما به مکانی پناهنده شوید که به شما حتی دارو هم ندهند. آقای هارفرسن، سردبیر ویکیلیکس، میگوید انتشارات ویکیلیکس را باید آزادی خبررسانی دانست. او از پارلمان بریتانیا میخواهد جولیان اسانج را به امریکا تحویل ندهند. این آقای مورنو که پس از 13 ماه ریاست جمهوری اکوادور پناهندگی اسانج را لغو کرد و به این ترتیب پلیس بریتانیا اجازه یافت وارد سفارتخانه در لندن بشود. در سودان هم کودتایی انجام گرفت و بار دیگر جمله بروتوس تو هم، جمله کلیدی شکسپیر، در سیاست تکرار شد. در خارتوم مردمان رازی دست به پایکوبی زدند. این عکس آقای عمر البشیر، رئیس جمهور کنار گذاشته شده سودان است. در عوض مخالفان حکومت نظامی را ندیده گرفته میگویند مهلت 2 سال زیاد است، دولت سودان نباید نظامی باشد. در خاورمیانه تنها 1 هفته پس از ملاقات رئیس جمهور مصر آقای سیسی با آقای ترامپ، مصر میگوید از پیوستن حلقه علیه جمهوری اسلامی که آقای ترامپ برنامه ریزان است بیرون می آید. البته آقای روحانی گفته دولتش از تحریم ها سربلند بیرون می آید. در محافل بین المللی هم از رفتار فرانسه با ژنرال هفتار که در این هفته عملیاتی در لیبی داشت انتقاد می شود. در اسرائیل هم پس از انتخابات گفته شد همکنون 5 تن از نمایندگان پارلمان اسرائیل خود به همجنسگرا بودنشان اعتراف دارند. آقای نتانیاهو گفته او نمیتواند در برابر افراطیون واکنشی نشان دهد، اما رسانه‌های اسرائیل بازتاب این موضوع را بسیار آشکار مطرح می‌سازند. از انتخابات گفتیم تا 1.5 ماه دیگر روز 26 ماه می در اروپا انتخابات برای پارلمان انجام می‌گیرد. این نقشه تعداد کرسی‌ها و دولت‌ها را نشان می‌دهد و این دومی تاریخ ورود هر کشور را به اتحادیه اروپا. پارلمان اروپا به طور جدی درگیر برکسیت بریتانیا است. صحبت ماندن و نماندن نیست، بلکه چگونگی در تقویم زمانی و نحوه خروج مشکل ساز شده است. گزارشگران بدون مرز در پاریس آمار جدید دولت‌های سرکوبگر و ضد آزادی را روز 5 شنبه این هفته در کنفرانسی منتشر خواهد ساخت. دیروز خانم شیرین عبادی در کانون وکلای پاریس سخنرانی داشت و روزنامه لوموند با ایشان مصاحبه انجام داد و بالاخره یکی از نشانهای دموکراسی در کشورهای دموکرات این که هرگز مجسمه ها به پایین کشیده نمی شود و مانند اینجا فرانسه و حالا این بار 16 مجسمه از مکانهای گوناگون پاریس برای مرمت به طور موقت از محل خود دور می شوند تا بار دیگر استوارتر ناظر و شاهد صلح و قانون در کشور باشند. ما برای پرسیدن نام گلی ناشناس چه سفرها کرده ای، چه سفرها